سلام، من سیامک رضوی هستم و شما در حال تماشای ویدیو شماره 112 از سری ویدیوهای دوره جامعه آموزش پیانو هستید. در این جلسه در مورد مفهوم کلید در موسیقی و انواع آن توضیحاتی خواهم داد. اگه این ویدیو اولین ویدیویی که از این سلسله درس‌ها دارین تماشا می‌کنین، پیشنهادم اینه که از ویدیو شماره 011 که جهت معرفی این دوره آموزشی شروع کنید تا به طور کامل با محتویات این دوره آشنا بشید. امیدوارم تمرینات قبلیتون به خوبی پیش رفته باشه و با تسلط کامل به این جلسه اومده باشید. اگه یادتون باشه ما 11 جایگاه مجزا بر روی خطوط حامل مشخص کردیم که متعلق به نوت‌ها بودن. اگه من به شما بگم که هر کدوم از این جایگاه‌ها متعلق به یک شستی یا کلاویه روی پیانوست، برای مثال این نوت متعلق به این کلاویه است، در این صورت به نظر شما 5 خط حامل با 11 نوت بر روی اون چند تا کلاویه رو میتونه پوشش بده؟ دقیقاً جوابتون درسته، 11 کلاویه. یعنی اگر این نوت علامت این کلاویه باشه و این یکی علامت این و این یکی علامت این، در نهایت ما خواهیم تونست که 11 کلاویه رو از طریق 5 خط حامل علامت گذاری کنیم. خب همونطور که میدونید بر روی ساز پیانو 52 کلاویه سفید وجود داره. الان سوالی که پیش میاد اینه که پس علامت بقیه کلاویه ها چی میشه؟ لطفاً ویدیو رو چند ثانیه نگه دارید، به این سوال فکر کنین و جوابتون رو روی کاغذ یادداشت کنین. احتمالاً اولین راه حلی که به ذهن میرسه اینه که ما میتونیم تعداد خط‌ها رو افزایش بدیم. اگه جوابتون این بود، تبریک میگم، شما فرد خلاقی هستین. اگه من 22 خط حامل رسم کنم، به راحتی میتونم تمام کلاویه‌های سفید پیانو رو پوشش بدم. اما مشکلی که پیش میاد اینه که تشخیص جایگاه نوت خیلی کار سختی میشه. برای مثال تصور کنین که من بخوام تشخیص بدم که این نوت در کدوم خط قرار داره. میبینین که هم زمان بره و هم احتمال خطا بسیار بالاتر میره. موسیقیدانها برای حل این مشکل راه حل دیگه‌ای پیدا کردن و اون اینه که به جای اینکه ظرفیت خطوط رو از بالا و پایین یکی یکی افزایش بدیم، میتونیم با گذاشتن یه علامت اول خطوط حامل تمامی این 11 تا نوت رو یک جا به بخش‌های دیگر سازمون منتقل کنیم. یعنی برای مثال با یه علامت مشخص کنیم که این 11 تای روی خط مثلا در این بخش ساز قرار دارن یا در این بخش یا در این یکی بخش. در واقع اونا این کار رو بر اساس محدوده‌های صوتی انجام دادن که به مرور بیشتر باشون آشنا خواهید شد. این دیدگاه باعث ایجاد علامت‌هایی شده که ما اونا رو با نام کلید در موسیقی میشناسیم. ما چندین نوع کلید در موسیقی استفاده میکنیم. کلید فا که 2 نوع هست، فای روی خط 4، یعنی این علامت از خط 4 شروع به رسم میشه، و فای روی خط 3. این دو کلید متعلق به محدوده بم صوتی هستند. محدوده بم یعنی صداهای کلوف، یعنی این بخش ساز من، و محدوده زیر یعنی صداهای نازک، یعنی این قسمت ساز من. پس هر دو نوع کلید فا متعلق به محدوده بم هستند. اگه شما با سازی مواجه شدین که صدای بمی داره، برای مثال ساز ویولنسل، این معنی رو میده که نوت‌های این ساز هم توی کلید فا نوشته میشه. کلید بعدی کلید 2 هست که از 4 نوت تشکیل شده. 2 روی خط 4، یعنی وسط این کلید بر روی خط 4 قرار داره. 2 روی خط 3، 2 روی خط 2 و 2 روی خط اول. این 4 کلید متعلق به محدوده صوتی متوسط هستند، یعنی این محدوده ساز من. برای مثال ویولن آلتو در کلید 2 نوشته میشه. چون صداش نه کاملا بمه و نه کاملا زیر. و نهایتاً کلید سول که به محدوده زیر تعلق داره و احتمالاً قیافش براتون آشناست، چون معروفترین شکل موسیقی در کل دنیا همین کلید سول. ساز ویولون که صدای زیری داره در این کلید نوشته میشه. حالا اگه بخوایم یه تعریف کلی از کلید بکنیم، میتونیم بگیم که کلیدها علامت‌هایی هستند که با قرار گرفتن در اول سطرها محدوده صدایی و جایگاه نوت‌ها رو مشخص میکنن.
اکثر سازها در یک کلید نوشته میشن و دلیلش اینه که تعداد نوت‌هاشون حدوداً 30 تا 35 تاست که با یک کلید میشه اونا رو پوشش داد. البته اینم بگم که برای این کار از راه حلی که شما ابداع کردین هم استفاده میشه. اما پیانو به دلیل اینکه محدوده صدای زیادی رو پوشش میده، یعنی هم نوت‌های خیلی بم داره و هم نوت‌های خیلی زیر، در نتیجه ما مجبوریم نوت‌هاشو روی 2 تا کلید قرار بدیم. بنابراین ما در پیانو از 2 کلید فای روی خط 4 به عنوان بم ترین کلید و سل به عنوان زیرترین کلید به صورت همزمان استفاده میکنیم. بر اساس طرح درسیتون ما در ابتدا کلید سل رو به طور کامل یاد خواهیم گرفت و در جلسه نهم وارد کلید فا خواهیم شد. لطفاً تا جلسه بعدی در مورد کلیدها جستجویی بکنین و در موردشون مطالعه کنین تا به طور کامل متوجه موضوع بشین. اگه نیاز بود دوباره این ویدیو رو با دقت نگاه کنین تا نقطه مبهمی براتون نمونده باشه. در بخش بعد در مورد شستی‌های پیانو صحبت خواهیم کرد و پس از اون به یادگیری جزئیات کلید سل خواهیم پرداخت. بعد از اینکه به مبحث کلید تسلط پیدا کردین، علامت تایید در طرح درسیتون یادتون نره. اگه این مطلب براتون مفید بود، لطفاً با لایک ویدیو و سابسکرایب کردن کانال احساستون رو به من اعلام بکنید. همچنین نظرات و سوالاتتون رو برام کامنت کنید.